بابا جان اگر مردها دندانهایشون را سفید کنند جایزه؟ جایزه چی باقی نداره. امروز مثلا در همون دکترخانه ها دندانها را با طریق بعضی داروها هست زنها و مردها میروند سفید میکنند، هیچی باقی نداره. لیکن بهترین راهی را که پیامبر برای ما تعلیم داده است این مسواک است. شما همون چوب مسواکی که هست وای مثلا از یک جهت اگر دندانا را سفید کند از جهت دیگر با طبابتی است وای طبابت هم میکنه. یعنی هرگاهی که ما آبی بگیم همون مسواک وقتی آب شما فرو میبریم وای در ریشه های دندانمون هم دندان سفید میکنه، هم ریشه هاش هم مستحکم میکنه، هم بوی دهن تا دور میکنه، هم برای حل کردن طعام فایده دارد، هم برای زخم روده فایده دارد. برای همین است که پیامبر گرامی برای ما تاکید کردند که اگر مشقت بر امتم نمیشید هر آینه امرشان میکردم که پیش از هر یک نماز اول دندانا را مسواک کنند بعد نمازشان خوانند. برای همین مدنیت دادرها خواهرای عزیز بیایم پیدا کنیم. ببین همون مردم هایی که در بیرون هستند ولی اونها فرق نداره وای دین داره نداره، وقتی همون چوب مسواک سنجیده برآمدن که در درونش بی‌نهایت الیمنت های فایده‌ناک زیاده، همونها هم گرفته در دنداناشون همون را میمالند، همون را میگیرن دنداناشون را میمالند، دندانات سفید، دندانها را کرم نمیخوره. بینین گوشتای دندان فایده داره. شما یک بار در اینترنت هم درباره همین مسواک دارین فایده های مسواک در همون جا بنویسین میبرد که چی فایده هایی داره. بین یک علف ما و شما میاریم چای میکنیم، همون خداوند در درون همون علف مقصد برای ما و شما یک فایده برای سلامتی من داده. این هم همون یک رستنی است، یک گیاهی هست که در مقصد همین ملک ما و شما میروید. بهترینش با در همین ملک ما و شما هست که در منطقه های شوراباد و در منطقه های مومن آباد و مقصد در همین منطقه ها همین چوب بسیاره، مسواک چوب شما از همین استفاده برید. بهترینش همین است. چند جهت برای شما فایده دارد. هم در نمازتان هم شما مسواک زنین اگر با ثواب نماز زیاد می شود. آیا زن در نماز پیش در آمده میتواند اگر بین خودشان باشد، اگر مثال یک 5-6 زنک جمع شده است میخواهند نماز جماعت گذرانند، فقط رنگ مردها را یک کس پیش نمیدراید بلکه در همون صف خودشان میستند و خلاص اذان نمیگن، قامت نمیگن، الله اکبر گفتن نیت میکنه و دیگر نماز پیش بردن میگیره. فقط در صف میسته، در اون صف اول. استاد کعبه کدام سال ساخته شد؟ از طرف حضرت ابراهیم. برادرای عزیز در اطراف بنیاد کعبه بسیار بحث و مناظرات زیادند. حتی در اطراف این میگن تا 12 بار کعبه را برادرای عزیز مقصد بنیاد کردن، ویران شده از بنیاد کردن. اولین باری که میگه حتی ساختنش اینها ملائکه ها بودن. بعد از آن حضرت آدم میگه با اثر نو با ساخت. بعد از آن با ویران شد با حضرت شیش ساخت. بعد از آن مقصد پیامبر خودمان ساخت. بعد از آن عبدالله ابن زبیر ساخت. بعد از آن حجاج ابن یوسف ساخت. خلاص همین خیلی میگیرن میگن تا 12 بار این خانه کعبه ویران شد و آباد شد. لیکن اگر از سوره مبارکه آل عمران بگیریم آیت 96 الله مهربان میگه این اول بیت وضع للناس. همین آیت شما نگاه کنید در آل عمران آیت 96 میگه از روی خبر قرآن اولین نفری که خانه کعبه را ساخته است این ابراهیم است. یعنی در زمانهایی که حضرت ابراهیم
حیات بودن، همین مقصد نفر سازنده همین خانه کعبه بودن. خب نفری گفته است که با شخصی که 2 یا 3 بار زنا میکنی و بعد او را با نکاح خود میدراری، نکاح درسته؟ وقتی که اکو زنا با زنی که زنا میکنی، خواه 1 باره، خواه 2 باره، خواه 10 باره، بعد از آن مقصد یکی الله مهربان بگیم دعا میکنی که خداوند توفیق میده، توفیقت میده و از همین راه بدت میگردی. زیرا این راه بسیار راه بد است برادران عزیز. زیرا هر کسی که دست به زنا زند، مشکلاتش در همینه که اولا بسیار زیانهای زیاده بر مالش و بر نزدیکاش می شود و بعدا بدی زنا در همینه که همین کاری را که در حق دیگران روا دیدی، همین را تو از فرزندات، از عائله خودت، ای فرزندات، ای دخترات، ای همون نزدیکات، همین کار حتما میبینی. برای همین بسیار یک کار زیشتی هست. برادرها و خواهرای عزیز، از این کار دست کشین. بسیار کار مشکلی هست، بسیار کار شرمندگی هست. این یک. دوم، وقتی که به سر یک خلاصه آمدی که مقصد الله مهربان تا امروز من دست به این جنایت زدم، به این کار زیشت زدم، مرا ببخش، و همون زن وقتی که میخوای نکاح کده بگیری درسته، یعنی میتونی که نکاح کنی، بعد نکاح کردن بعد برای تو خواب و خیزی که با او میکنی همش حلال میشود، دیگر زنی بگیم نکاحی و زنی حلالی شما میشود. یعنی درسته که با او شما حتی اگر به شرط با او زنا هم کرده باشی، حامله دارم شده باشد، حتی حامله دارم شده باشد، مادام حملش نسبش معلومه، یعنی میدونی که از خودت، همون را در همون حالت حاملگیش اگر نکاح کنی و انا بگیری هم درسته، یعنی در حالت حاملگیش هم نکاح هم درسته، هم خوابگیت هم درسته. فقط این فرزندی بگیم که انا حلالی حساب نمی شود. ایرا ولد زنا میگن در مردم ما، یعنی در شأن همون فرزند یک عیبی را شما مقصد گذاشتین، لیکن وای فرزند است، وای حکم فرزندی داره. اگر مردی هم همین فرزندم با حق میراث بردن از تو داره. همین فرزندی که اگر چنده که بینکا در بطن مادرش پیدا شده است. لیکن اگر با یک صورت دیگر، اگر یک مرد یک زنی را میبیند که حامله داره یا انا، لیکن نسبش معلوم نیست ای کیه، یک نفر میخواد که اون را نکاح کنه بگیره، نکاحش درسته یا، لیکن تا تولد کردن اون فرزند همخوابگی نادرسته با او. بابای حاجی ما 5 ماه پیش خواهرمون رو به شوهر دادیم. بعد 5 ماه به خانه خبرگیری آمد. پدرم با او دعوا کرد که در این 5 ماه شوهرت مرا نطلبید، به خانه اتان، تو دیگر به نزد شوهرت نمی روی. ما برادرها او را به خانه شوهر روان کردیم. خواهرم حاضر بسیار غمگین است، میگوید که پدرم مرا دعای بد میکند. استاد شما چی مصلحت میدید؟ ما کار درست کردیم یا نه؟ فکر میکنم سوال فهمیدین که یک خواهری که بعد 5 ماه مقصد بعد 5 ماه شوهریش خانه پدر خبرگیری میاد، پدر گیله میکنه که در همین 5 ماه مرا تو مقصد دعوت نکردی، برای مقصد دیگه خانه شوهرت نمیره، به خاطر که اونها مرا دعوت نکردن. لیکن فرزندها بردن در خانه شوهرش گذاشتن. آیا همیشه کار پدر درسته یا کاری فرزنداش؟ من آفرین میگم با او فرزندایی که این کار خیر انجام دادین. الله برکت تونتید که همون بزرگی میگه با عقل نه با سال. بینید
یعنی هست آدمی که سال بلند داره و عقل همون فرزنداش نداره. از این لحاظ دادرای عزیز شما بسیار کاری نیکی کردین، بسیار کاری ثواب کردین و بر این گونه پدرها من اینقدر گفتنیم که طلبیدن پدر، طلبیدن مادر، اینها به گردن شوهر، به گردن داماد نه فرض است، نه واجب است، نه سنت است. برای همین این مسئله و مسائل را پدرها و مادرای عزیز بیاین مقصد یک گویم پرابلم زیادی به سر فرزنداتون نیارید. من امروزه هر یک مردکی که همون زنش احترام میکنه به قدر همون زنش میرسه، لیکن خسرش خشتامانش مقصد نمیطلبه، دعوت نمیکنه. من میگم هزار رحمت بر اینها، خداوند خیرشون تید. همون خسر و خشتامان هم باید در حق همین فرزند دعا کنن که زندگیش با دخترش نیک کرده. برای شما دعوت چی در کاره؟ او خانه فرزند تای میتونی به حضور یه روزک بگی دستی زن تا میگیری، دست یه رفیق تا میگیری، دست یه دگانه تا میگیری، بیا بچم خانه دختری ما یک خبرگیری بریم، برای دختر تا خبر بگی. شرط نیست که برای تو با یک روزی دیگر معین کنن، شرط نیست که برای تو با این قدر مبلغ شرایط مثال صرف کنن. خیلی مشکلات را به سرای فرزندای خودتون نیاری. همین کارها ببین، اگر همین دختر گپی همین پدر را میگیرید زندگیش ویران میشید. حیران میشم چخیل عقله که در حق همین دختراتون زندگی همینا شما اینقدر کوتاهی میکنین، اینقدر مقصد بفهمی و اینقدر ضامن میکنین خودتون در حق فرزنداتون. همین فرزندا از همین حساب بعد دلخنک میشن. بین وای دیگه علاقه شوهرش از تو بلند دانست. در اینجا کمبودی از پدر شدگی. برای این مادرها و پدرها این چیزها را به سر فرزندا نیارین، فرزندا را طعنه نکنین، یا مقصد در پیش مردم هیچ وقت نرین که اینا دختر ما 5 ماشید برده است، 7 ماشید برده است، ما را یک بار فیراد نمیکنه. این فیراد کردنش مقصد باز میگم از نگاه دین یگون معنی ندارد. شما توانین پیش خودتون برآمده رفتن بگیرید. بهترش این است. خوش به حالتون دادر عزیز، کار خیر کردین. او دعای بعدی را که پدر در حق فرزند میکند انشالله از این گونه دعاها شما نترسین، زیرا این دعاها در موضع خودش نیست. یعنی یک دعای بی محله.